آها، باز بهتون باج داد؟ هیچ کس به من هیچ باجی نداده. خیلی وقت اومدی اینجا. برو به زندگیت برس دختر. زندگی کدوم زندگی؟ من دیگه پامو تو اون خونه نمیذارم. همین حرفات بود که جون بابا تو گرفت. برای چی یه چیزی رو هی تکرار میکنی؟ مگه نشنیدی؟ کل نفس ذائق الموت. هر کیو که میبینی داره به من گیر میده. پس باشه، یه قاشق زهر بردار بده من بخورم. بعدم بگو کل نفس ذائقة الموت. آخه چرا با من دعوا میکنی؟ اون از خونه بیرونم کرد، بچه‌هامم گرفت. بعد باز میگی برگردم تو اون خونه؟ من کوتاه نمیام. خودم میرم پیشش و مطمئنم حرفمو گوش میده دخترم. با التماس ازش عذرخواهی میکنم. آخه برای چی میخوای عذرخواهی کنی؟ من بخشیدنشو نمیخوام. من فقط یه چیزیو میخوام، اونم طلاقی. خودمم بلدم چه جوری انجامش بدم. آها، یعنی میخوای منم بکشی ها؟ پس یه کاری بکن، با همین دستات گلومو فشار بده دختری نادون. بعدم خودتون مرد شریفو به این روز انداختی. بعد داری میگی میخوام طلاق بگیرم. بابا عرش از کلمه طلاق میلرزه. چرا این زبونت لال نمیشه؟ اینطوری نخونی زنمو، حالتون بد میشه. حلال به خاطر خدا به مادرت رحم کن. ولی من طلاقمو میگیرم. این دختر زندگیمو جهنم کرده. شما این زن داشت؟ شما بفرمایید صحبت میکنیم. بفرمایید بشینید. بفرمایید، خواهش میکنم بیاین. بشینید. همه چی خوبه؟ من عذرخواهی میکنم. نباید اینطوری میومدم، ولی حتما باید میدیدمتون. خیلی خوب، فقط بهم بگین چه اتفاقی افتاده. اگه بهتون بگم هم باور نمیکنین. معلومه، البته تقصیری ندارین. هرچی هم که من بگم فکر میکنین که اون راست میگه. من اصلا دهنبین نیستم، عقل دارم. ولی آخه بهم بگین چه اتفاقی افتاده، حرف بزنین. کاش میتونستم بهتون بگم افسر چقدر کتکم زده. ولی بازم تحمل کردم، صبر کردم، اما از ترس کتکش دیگه رفتم خونه مامان و بابام. ولی اینقدر خودش رو پیششون خوب نشون داده که همه فکر میکنن اشتباه از منه. منم خیلی از فوت حاج آقا ناراحت شدم، واقعا متاسفم. خیلی یه دفعه‌ای فوت شدن. دیگه هیچ راهی برای بابام نمونده بود، راستش میدونین. اون شب افسر منو کتک زده بود، از خونه هم بیرونم کرد. بابامم نتونست این وضعیت رو تحمل کنه. ناراحت نباشین، من با افسر حرف میزنم. چه حرفیه میزنی؟ میخوای بگین که دیگه دست بلند نکن؟ اون 1000 بار توبه کنه هیچ فرقی نداره. به منم خیلی تا حالا گفته بود که نمیزنمت. آخرین بار اینقدر کتکم زد که بچم از بین رفت. جدی؟ بله، پس چی؟ ولی مطمئنم افضل آبجی سلما دوباره یه داستان دیگه بهتون گفت. نه زنده داشت. باور کنین هیچ حرفی در این مورد نشده اصلا. بعدش هم سلما واقعا هیچی برای من تعریف نمیکنه.
بله خب معلومه، مگه میاد از داداشش بد بگه؟ این بخت منه که سیاهه. زنده داشت، حالا چه کاری از دست من برمیاد؟ اینجا اداره است، اینجا اینطوری. میدونین چی میگم؟ آخه اومدنتون جالب نیست. خب چی کار میکردم؟ کسی به حرفم گوش نمیده. حالا چه کمکی از من برمیاد؟ میخواست منو ولم کنه دیگه. شما هم بهش بگین ولم کنه. واقعا بیشتر از این دیگه نمیتونم کتک بخورم. زنده داشت، شما نگران نباشین، من حتما با افضل حرف میزنم. معلوم نیست چی تو گوشش خونده، فقط حرفای ترلان رو تکرار میکنه. خدا شاهد اصلا به حرفای من گوش نمیده، فقط از ترلان طرفداری میکنه. چی؟ ترلان تا محل کار حافظم رفته؟ این همه وقت چی دارم بهت میگم افضل؟ خدا به دور، به حافظ گفته من دروغ میگم. افضل کجا داری میری؟ افضل آروم باش. افضل اول درست گوش کن ببین چی میگم. افضل تو عصبانیت تصمیم نگیر.